خب می‌بینیم در قسمت برنامه اکسل در تب دیتا موضوع بخش سورت اند فیلتر. در قسمت سورت اند فیلتر در سوی است که شما در تب هم خوانده بودید اگر باید داشته باشید. این دی قسمت این موضوع دیگه هم تکرار شده. اون اگر شما قسمت سورت میکنید نظر به ای تو زید زید تو ای و اینا، از این قسمت اگر از اولی ستون من نظر بخوایم بگیم نیم ای تو زید بگیم نامور از ای به زید من نظر بگیم کنترل زید تو ای برعکس. اون اگر از آیدی من نظر بگیرم انتخاب بکنم ای تو زید فعلا هست زید تو ای اون از بزرگ به کوچک به شکل و اگر در کستم سورت میگیم دیگه اون کستم سورت است که در اون ما خوانده چیکار شد. فیلتر هم دیگه اون اگر کلیک بکنید از قسمت بالا انتخاب میکنم این ایسا کلیک میکنم فیلتر بتن ها نشان میده کاری که شما دی فیلتر بتن هم انجام داده میتونید در قسمت فارمت از دیبل خوانده بودید. در اگر بیانتان نیست در تب اون برین در ریکاردی که مربوط بهش فارمت از دیبل دیگه شما بخواندنش بودید. بعد از فیلتر کلیر ری اپلای است که اینا هم زمانی شما فیلتر میکنید یک سال این پر مثال فیلتر کردیم گفتیم درایورها بر ما ظاهر نیست پس میخواین همه گیرین شما کلیر میگین همه گیرین و یا هم اگر رو بگم از این قسمت برش بگم که انجینرها نشان بده نشان داد بعد از اون نفر نو را رجستر بکنم آیدی 12 حسیب انجینر است ماشش بر مثال 250 است و 300 هم اوورتایم دارد. آیدی چند؟ آیدی 13 نامش غلام است غلام منیجر است ماشش 400 است و 120 چی داره؟ اوورتایم. حالا هدفی را داده بودیم انجینرها بود پس بخوایم که الان انجینرها رو داریم ری اپلای بگین شد تنها انجینرها رو نشان بده کلیر بگین همه گین فیلتر پس لایف. این درس موضوع دیگه به نام ادوانس فیلتر است. ادوانس فیلتر شکل پیشرفته‌تر است. شما هدف از پیشرفته‌تری است که شما میتونید چندین هدف هم بدید. من اگر نظر به یک هدف میخوایم نظر وظایف من میگم بر ما منیجرها رو نشان بدید انتخاب میکنم جدول بعد از میام در قسمت ادوانس فیلتر جدول مکمل انتخاب نشد مکمل انتخابش میکنم و ببینیم کریتریا رنج هدف ما این دیگه داشته است اوکیش کی نشان میده تناب منیجر کلیر بس اگر بگیم منیجرها رو نشان میدم تمام میشه نه منیجر اینه که ماشش چقدر است ماشش 13 است. حال جدول انتخاب میکنم میام در بخش ادوانس فیلتر میگم این جدول ما است و اینی هم کریتریای ما فعلا دو هدف شده اوکی. حالا منیجری که 13 ساعت ماش داشته باشه چند نفر یک نفر است من نامش کنم چه نشان یا میتونید که نظر به دیگه موضوع هدف پر مثال نظر به اوورتایم هدف میتونید اون جدول انتخاب میکنم میان در قسمت ادوانس فیلتر برش میگم که هدف ما این قسمت هدف نوشته نکرد پس ما اوورتایم نوشته میکنم کسی نشان بده که 130 اوورتایم داشته باشه حالا انتخابش میکنم میان در قسمت ادوانس فیلتر و دیسا کریتریا رو اوکی کسایی که 130 اوورتایم داره همه ایشون پس کلیر همه این موضوعی چی هسته؟ شما به شکل میتونید هدف بدین و هدفتان براتون دوجه نشان صحیح؟ یک موضوع دیگه ای است که شما ادوانس فیلتر میتونید کار بکنید این که هر بار من کار میکردم هر هدفی را که میدادم باید پس هر کار میکردم اما کار ساده تر از چی است که من از ماکرو کار میگیرم اما قبل از اینکه از ماکرو کار بگیرم ببینید این طریقه را بدون ماکرو را یک بار براتون کار میکنم بعد بازم روی ماکرو کار میکنم تا براتون واضح شه. در اینجا میام مثل پیشتر میگم کسایی که 130 اوورتایم دارن چقدر 130 برام نشان بده اما در خود جدول نه در این قسمت برام انتخاب میکنم در بخش ادوانس فیلتر فیلتر the list and place انتخاب نمیکنم میگم copy to another location کپی شده یک موقع دیگه نشون اینی جدول ما این هم کریتریا یا هدف ما و در کدام قسمت کپیش نشون میده این دیگه اوکی حالا 130 اوورتایم ده اینجا هست نشون دیگه با جدول کار این توسطی میتونی شما به شکل کپی شده یک موقع دیگه چی بکنید نشون دیگه میشه پس دوباره این موضوعات من دلیتش میکنم حالا میخوایم دکمه بسازم
نوشته میکنم آیدی نیم جاب سالری اوورتایم. وقتی که هدف نظر بر کامیک بود نظر به اون بود من نوشته بکنم. این انتخابش میکنم در این قسمت. بعد از او میایم در تب ویو ماکرو را ریکارد میزنیم. ریکارد ماکرو به نام ماکرو 1 یا هر نامی که گفتیم میشه برش بگم که به نام ادوانسد. اوکی. حال من این قسمت چی میکنم؟ جدول انتخاب میکنم، میایم در تب دیتا بخش ادوانس فیلتر کپی در لوکیشن انتخاب میکنم، در لیست رنج مثل پیشتر جدول انتخاب میکنم، در کریتریا رنج هدف این سار انتخاب میکنم روی یک روی پایینش که جد هر کامش که من هدف داشتم و در کپی تو هم این قسمت انتخاب میکنم روی تصویری پیشتر اوکیش میکنم. همه گیری اینجا برای ما نشان میده. اگه همه گیری نشان داد فهمید که کار شما درست است. بیاین در ویو ماکرویتون توقف استاپ میکنم. وقتی توقف داده در این قسمت کویک اکسس تولبار بیاین در بخش مور کامند. بعدش بیاین از این قسمت از آن کامند چی را پیدا بکنید؟ بطن نوشته بطن فرام کنترل بیرم پرس میکنم تا بطن فرام کنترل پیدا شد. وقتی پیداش کردم ادش میکنم در اینجا اضافه میشه این دیسه تکمه را میگیرم در این قسمت رسم شد. ادوانس به هر نامی رینیم کرده. اگر رینیم نکرده باشیم خودش مستقیم به نام ماکرو 1 میشه. اوکیش میکنم در اینجا تکمه 1 آمد. تکمه اول میگیرم نامش تغییر میکنم. هر مثال به نام شو بیرون کلیک میکنم و تکمه ما کار میکنم. بعد زیاد اگر من بگم کسی نشان بده که احمد نام داره شو ببین دیگه احمد نام شد. صحیح؟ کسی نشان بده که ماشش فرد مثال چقدر است 800 است شو 800 است. یا میتونید این قسمت بیاین و برش بگین کسی نشان بده که 190 چی داره اوورتایم داره شو نشان بده. یا میتونید در این زمان دو سه هدف هم داشته باشه. نشان بده کسایی را که منیجر هستند اما تمام منیجران نه. منیجری که نامش احمد است و آیدیش هم چند است؟ 10 است. سه هدف دادم بعدش میتونم ببرم. این وظیفه بخشی است ادوانس فیلتر و این شکل میتونید شما فیلتر. بعد از ادوانس فیلتر تکست تو کالم است. تکست تو کالم محتویات یک سل و چندین به سل انتقال شد. فرض مثال اینجا نوشته کردیم آیدی اسپیس نیم جاب سالری اوورتایم بونس انتر کلی یاد چند سل است؟ یک سل. اگر هم بخوایم که هر کدام این اسپیسی را که دادیم در یک ستون انتقال پیدا بکنه میایم تکست تو کالم است. برشان دیلیمیتد است فیکس وید. نه ایفون باید داریم دیلیمیتد فیکس وید یا نه؟ دیلیمیتد توسط کامه یا تب جدا کردیم اینا را و فیکس وید توسط چی؟ بعد زوم میشه next و finish. حال ببینید هر کدام شده در یک ستون شما انتقال فلش فیل چی میکنه؟ شما در درس فیل مراجعه بکنید. یه بار فلش فیل گفته بودم تکرارش بکنید. و بعد از فلش فیل موضوع ریموو دوپلیکیت است. قیمت‌های مشابه را از بین ببرید. قیمت‌های مشابه را اگر میخواین از بین برید اون شما چی میکنید؟ در این تیبل انتخاب میکنم ریموو دوپلیکیت. تیبل ما عنوان داره یا نداره. اگر آپشن فال بکنید روی اول باعث عنوان شناسایی میشه. اگر غیر فال کنید روی اول باعث عنوان نمیشناسه. کالم ها رو با نظر به کالم هدینگ میشناسه. کالم بی کالم سی اگر میره وقتی فالش میکنه نظر به ما. اگر در تمام بخشا اوکی کنم در تمام بخشا تو کس نیست که مکملا چی نشه شده باشه دوپلیکیت باشه. عین آیدی نام جاب سالری کد مشابه باشه تکستش پیدا نشه. اگر ریموو دوپلیکیت بگم ان سلکتور در تمام بخشا یک چیز باشه. ان سلکتور فرض مثال میگم کسایی رو بر ما از بین ببر که آیدیاشون مشابه باشه. چند نفر از بین میره؟ هیچ کس از بین نمیره. چرا وقتی که آیدیا از همگی مختلف است. ریموو دوپلیکیت ان سلکتور کسایی از بین بر که در نام چی باشه دوپلیکیت. چند نفر از بین میره؟ اوکی خیلی 7 نفر دوپلیکیت در نامات 7 نفر تکرار میشه. و تنها 6 نفر یونیک بود بعد. اما اگر در وظایف ما از بین برم باز خیلی زیاد از بین. در وظایف 3-4 وظیفه داریم. دیگه 9 نفر دیگه کدش چی بود؟ یونیک. پس این موضوع ریموو دوپلیکیت است. قیمت‌های مشابه را میتونید به شکل دیتا والدیشن باز کمی که زیاد است میگذاریم چرا روز